वेख्यानो नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना अखियानो तू दिसदा तेनू मेरी नजर लग जावे ना अखियानो तू दिसदा چرا خواستی من اون کار رو انجام بدم؟ چرا خواستی دروغ به اون بزرگی ها بگم خانم؟ به خاطر گلسوم. اون بیچاره سرش پایین بود و حرفای منو میشنید. خیلی حس بدی داشتم. اون دروغ نبود، واقعیت بود حبیب. اون از تمام استخاره ها، همه معاملات تجاری و همه کاراشون واقعی تر بود. این مسئله ازدواج دخترش خانم خیلی مسئله شخصیه. ما نباید دخالت کنیم. خب تو الان یه استخاره بگیر به اسم اون پسر و این دختر. اگه نتیجهش بد اومد چی؟ نتیجهش اصلا بد نمیاد، چون پیش خدا بیشتر از استخاره عشق اون دوتا بنده ای که خودش آفریده با ارزش تره. پس ما باید این حرفو بهشون میزدیم. بعضیا اینطوری نمیفهمن حبیب، چون برای اونا انتخاب و عشق یه دختر اصلا ارزشی نداره. اون سنت های غلطشونو فقط و فقط اون اعتقادی میتونه از بین ببره که به تو دارن. اون پسرم با دیدن عکس جناب شیخ همین رو گفت، نه؟ که به خاطر اون دوباره برگشته. جناب شیخ چه دستوری دادن؟ ایشون فرمود که این پسر دیگه از جمله مریدان منه. خواهش من اینه که شما هم سطح خودتون بدونینش. خب چه فکری کردین؟ من که اصلا فکرم کار نمیکنه. تو یه چیزی بگو. منم از شنیدن حرفش مغزم هنگ کرد. کار خدا رو ببین. دایی جان و تعز من تشا و تزل من تشا. خان داداش شما اونو هنوز ندیدین، اون الان خیلی عوض شده. با آب زمزم غسل کرده اومده، عوض شده. ببین زن داداش، حتما یه چیزی هست که اون اینقدر مقام بزرگی نصیبش شده. مقام پیدا نکرده، بلکه مامانش این مقامو بهش داده. این چه حرفیه میزنی طاهره؟ اون زنی که از اسم مرشد بدش میاد چطور میتونه پسرش اونجا ببره و صاحب مقامش کنه؟ دشمنی هر کاری میشه کرد. چه دشمنی؟ اون با من دشمنی داره. من اون رو از بچگی میشناسم. اون اینجوریه. اون همیشه تلاش میکرده منو تحقیر کنه. حالا من اصلا به اون حتی اهمیتم نمیدم. اما زن داداش، ما که مرید شیخ نبودیم، مثل بچه هاش بودیم. اون چطور میتونه ما رو با اون یکی کنه؟ آخه نمیشه که. از وقتی که این برادرزاده شیخ اومده شرایط اینطور تغییر کرده. زندایی جان، از عصبانیت زیاد دیگه داریم بی احترامی میکنی. تو دهنتو به من پسر. ولی راست میگه. تو به خاطر حسودی داری اعتقاداتتو زیر سوال میبری. حسودی بره به درک. من چرا حسادت کنم؟ خدا رو شکر خدا به من همه چی داده. احترام، آبرو، پول، شوهر، فرزند. اون چی داره؟ خدا رو شکر از همه مهمتر من ایمان دارم. در اصل اون داره میسوزه. زن بی ایمان. شما چی میخواین بگین؟ یعنی به جناب شیخ رشوه داده؟ دایی جان توبه کن، استغفرالله. جناب شیخ میخوای بدبخت بشیم دایی جان؟ این چه حرفیه؟ اون زن هیلگر حتما یه کاری کرده میدونم. چه کاری طاهره؟ مگه اینجا رقابت دولتیه؟ خب باشه، برین عقد بیارین و عقدشو ببندین، ما رو شرمنده فامیل کنین.
خب شما بگین زن داداش الان چی کار کنیم؟ راهی هست که حرف شیخ و زمین بندازیم؟ میخوای تو دخترتو بهشون بده ها؟ چی دارین میگین زن داداش؟ با عقد کردن مینو سر ما هم خم میشه. در ضمن مگه ما دوتا با همدیگه فرق داریم؟ به قرآن قسم زن داداش، اگر شیخ اسم مینو رو میگرفت من حتی یه لحظه هم درنگ نمیکردم. ببینین اگه نقشه هست، حیله هست، هر چی که هست، ما باید اینو در نظر بگیریم که جناب شیخ چی گفتن. اونی که سرش میاد خودش درک میکنه. شما چی فکر کردین زن داداش؟ مگه ما خوشحالیم؟ یعنی ما به فکر گلسوم نیستیم؟ صورتت که خیلی خوشحال به نظر میرسه. خوشحالی از سر و روت میباره. ای بابا، مگه من الان چی گفتم مجید؟ خان داداش مگه من الان چیز بدی بهش گفتم؟ ای بابا ول کنین، شما دوتا برین تو دعوا کنین، از اینجا باشین، بذارین ما فکر کنیم. برین زود باشین. هنوزم دارم میگم شما حرف منو قبول کنین یا نه؟ اون حتما یه جادویی طلسمی کرده، حتی رو جناب شیخ هم تأثیرشو گذاشته. جناب شیخ عذر میخوام، زندایی جان نادونه. دایی جان، زندایی جان خیلی حرفای زشتی دارن میزنن. واسه از بین بردن اصلش باید صدقه بدیم. من که میگم یه گوسفند قربونی کنیم. گلی بیا شیر بخور. خیلی اذیت میکنه. خب این حالتو خوب میکنه. نمیخوام مینو. بخور دیگه عزیزم. مینو از اینجا برو، میخوام باهاش حرف بزنم. زنمو حداقل این نمیخواد دختر، از اینجا برو. اینجا چه خبره؟ تو شنیدی نه؟ چیو؟ من مامانتم، تو رو به دنیا آوردم، از رگ به رگ وجودت خبر دارم. بگو اینجا چه خبره؟ یعنی چی؟ اون چطور تو خواب جناب شیخ اومده؟ من نمیدونم. تو نمیدونی؟ شب و روز خواب اونو میبینی، واسه همین اون پست بیلیاقت تو خواب بزرگا رفته. نه مامان، اینجوری نیست. اینا همش به خاطر عشق و عاشقیه. عشق تو اونو به اونجا کشونده. من از قیافه اونم متنفرم. آها، پس تو از قیافش متنفری؟ خب به من بگو اون چطور به این مقام رسید؟ چطور یه شب حمایت یه روحانی رو به دست آورد؟ کی اونو با جناب شیخ آشنا کرد؟ بگو. من گفتم که نمیدونم. به من واقعیت رو بگو. اگه بین تو و اون خبریه، پس من جلوی حکم جناب شیخ سرخم میکنم، وگرنه پس من اون زن رو زنده نمیذارم. از طرف من هیچی نیست. باشه، پس برو بهش بگو که تو از قیافشم متنفری، ازدواج که به کنار، حتی نمیخوای توف تو صورتش بندازی. برو. الان؟ آره الان، همین لحظه. برو. وایسا، چیزی که بهت گفتم و حتما بهش بگو. اگه با این حرفا بازم خواستگاری بیاد، پس من تو رو خفه میکنم. حالیت شد؟
ازش خبری شد دختر؟ با شما هم تماس نگرفته؟ باباش هم تماس گرفته بود. اون بنده خدا رم نگران کرده. تو چرا اومدی؟ باز مامانت میاد و با کتک میبرتت. اون خودش منو اینجا فرستاده. چرا؟ جناب شیخ به بابا دستور داده که من با بیلو ازدواج کنم. مبارک باشه. تو خونه ما عزاست. چرا؟ دستور شیخ که برای شما مثل فرمان خداونده. امرشو که مثل نمازتون به جا میاری. مامانم خیلی عصبانیه. کلی کتکم زد. بابا من میخواست منو نجات بده ولی زخمی شد. معلومه. یه طرف غرورشه و اون طرف دیگه ایمانش. بیچاره بین این دوتا گیر افتاده. مامانم هیچ وقت نمیذاره این وصلت سر بگیره. گفت یا منو میکشه یا خودشو. شما لطفاً یه جوری این مسئله رو به بیلو بفهمونی. اون به جز تو حاضر نیست چیز دیگه ای بشنوه. پس شما بهش بگین من نمیخوام باهاش ازدواج کنم. من ازش متنفرم. اینو که داری از زبون مامانت میگی. حرف دل خودتو بزن. تو همون بدبخت و دوست داری مگه نه؟ خاله این حرفا رو یه جوری به بیلو بفهمونی. حرفایی که الان بهتون زدم. لطفاً این حرفا رو بهش نگو. فکر میکنه جدی میگی و به خودش صدمه میرسونه. وایسا. یه بار بذار صورت اونو تو چشمای تو ببینم. خیلی دلتنگشم. اومدی؟ چی بهشون گفتی؟ چیزی که خودتون گفتی. چیزی که من گفتم؟ منظورم اینه که چیزی که باید میگفتم. من که گفتم تو صورتش تف بنداز. ولی به نظر میرسه که تو باهاشون یه جا نشستی و گریه کردی. من نمیتونم رو صورت اون توف بندازم. شما شاید فراموش کردین ولی من یادمه. تا دیروز اون معلمم بود. ولی شما نگران نباشی. اون تو این خونه خواستگاری نمیاد. مینو واسه این غذا بیار. अखियां नू तू दिस
همه چی تموم شد. ببین چی پیدا کردم. کتاب شعر بابا بزرگت. فقط چند تا بیتشو خوندم ولی فوق‌العاده بود. واسه کی نمایش را انداختی؟ مامانشون از خونه بیرون انداخته و باباش اون خونه راه نمیده. کی؟ اون پسری که گلسومو دوست داره؟ آره دیگه، پس کی؟ من مریدای خودم رو قانع کردم ولی پدر مادرش از اون دست کشیدن. به نظر من اونا واسه این وصلت راضی نمیشن. شیخ حبیب الله خان، شما نباید نگران بشید بلکه راه حل نگرانی رو پیدا کنید. امروز جلو روم نشسته بود و گریه میکرد. برای آدم عاشق این اتفاقا میفته. اگه شما برای عشقتون قیام میکردید برای شما هم اتفاق میافتاد. داری به من تیکه میندازی؟ تیکه رو که با آدمای حریص و طمعکار میندازن. تو که فداکاری کردی برای من، برای این خانواده، برای بابا و بابا بزرگامون. من هر کاری که واسه این عشق میکنم صدقه فداکاری توه. یه دور رو تموم کردی؟ خب حالا بسم الله بگو این آیه رو بخون. لا اله الا انت سبحانک ان کنت من الظالمین. اول و آخرش 11 مرتبه. با دقت بخون، فهمیدی؟ یالا شروع کن. زن داداش، بدون راهنمایی از کسی وقتی دعا میخونین ممکنه نتیجهش برعکس شه. نه خیر، دعای خاصی نیست. دفع بلاست. آدم رو از بلای بزرگ نجات میده، چیزی نیست. ببینین شیخم همین رو گفته بود. نکنه اتفاق بدی برای دخترتون بیفته. خدا نکنه. هیچ اتفاقی نمیفته. تو بخون. گوش کن.
تو ذهنت به یاد مهرنگار و اون پسرش باشه، نشه که اشتباهی ذهنت سمت جناب شیخ بره. فهمیدی؟ یالا شروع کن، بخون. بسم الله. این چیه دستت که داری میبری؟ اینو واسه پذیرایی از حاج خانم آوردم. پیغام فرستادن که شب تشریف میارن خونم. واقعا؟ خیر باشه. چرا؟ فکر کنم به خاطر ازدواج گلسوم قراره بیاد. خادم یه همچین خبری رو رسوند. حالا خودشون که بیان میفهمی واقعیت چیه. تو چی میخوای؟ تو چی میخوای ها؟ آروم تر بگو، بالا دخترها دارن درس میخونن. هر حرفی میخوای بزنی بیا تو. مهرنگار ببین، من تسلیمم. بس کن دیگه، خواهش میکنم بس کن. من چی کار کردم طاهره؟ من خودم از جدایی پسرم گریه میکنم. تو هرچه انتقام داشتی ازم گرفتی. من پیش دل التماس میکنم، ببین به پات میافتم. تو دیوونه شدی؟ ببین هر عصبانیتی داری رو من خالی کن. نیستم. من ازت عصبانی نیستم. به جز گلسوم هرچی میخوای بگو. تو فقط بگو. من هیچی نمیخوام. نه گلسوم نه چیز دیگه. من خودم پیشت التماس میکنم پسرم از درگاه اون شیخت برگردون پیشم. آها، اونو توی خوابای شیخ تو رسوندیش، الان من برش گردونم؟ من؟ و جایگاهم. من خودم لیاقت ندارم تو خواب کسی برم، پس پسرمو چطور برسونم ها؟ من حتی تو دل کسی نتونستم خودمو جا کنم که با من زیر یه سقف زندگی میکرد. تو هنوزم این فکر رو میکنی که سراج تو رو به خاطر من ول کرده؟ اگه به خاطر تو ول میکرد پس امروز اون کنار تو بود. ببین خواهر، من قبول دارم که از سراج خوشم میومد، ولی میدونستم که با اون نمیتونم ازدواج کنم. واسه همین خودمو کشیدم کنار. باور کن بعد از ازدواجم حتی به اون نگاه هم ننداختم. ولی خیلی تلاش کردی که اون به منم نگاه نندازه. مگه چه نیازی داشتم؟ شوهری بهتر از اون گیرم اومده بود. دروغ نگو طاهره. من هنوزم اون دعاها رو دارم که تو بالشش قایم میکردی. گوشه کنار خونمون قایم میکردی. من از زیر تشک، از تو آشپزخونه، از زیر مبل، از لایه لباسا، از چه جاهایی که دعا پیدا نکردم. برای این کار تو به خدمتکارایی که خونم بودن لباس، طلا، وسایل، چه چیزایی که به اونا نمیدادی. دروغ گفتن، مزخرف گفتن. اینجوری نبود. حتما همون زن دعاییش کرده بود که به خاطرش تو رو ول کرد و رفت. اون به دعا نیاز نداشت. رفتارای اون کافی بود که آدمی مثل سراج رو به دام بندازه. خب پس چرا از من کینه داری؟ من از تو هیچی به دل ندارم. نه کینه نه دوستی. من که واسه تو دلم میسوزه. تو با این همه درس و سواد بازم همونطور جاهل موندی. عاقل نشدی. اگه کسی باهات بازی نمی کرد تو اسباب بازی اونو ازش میگرفتی. باشه، اگه تو به من اعتماد نداری پیش یه فالگیر برو. اون وقت میفهمی کی تو خونت دعا می آورد. من به این دعاها اصلا اعتقاد ندارم که بخوان روابط رو از بین ببرن. کلام خداوند واسه رسوندن آدما به همدیگه خونده میشه، نه واسه جدا کردنشون. پس تو دعا گرفتی که آدما رو به هم برسونی؟ منظورت چیه؟ امروز همسر جناب شیخ ما برای پسر تو میاد خونه من خواستگاری. اگه این دعا نیست پس چیه؟ نه خیر طاهره، این دعا نیست بلکه تاوان کاراته. این تأثیرات همون دعاهاییه که تو بهشون اعتقاد مصمم داشتی. ببین مهرنگار، من پیش دل التماس میکنم، هم واسه کارایی که کردم و هم واسه کارایی که نکردم دیگه تمومش کن، وگرنه این دعوا هیچ وقت تموم نمیشه. تو چی فکر کردی؟
من به خاطر تو پسرمو به این سن رسوندم؟ به خاطر انتقام گرفتن از تو اونو تو آتیش میندازم؟ پس این چیه؟ این اتفاقا چه معنی میده؟ اون حاج خانومی که تو حسرت دیدنش بودیم امروز خودش به خاطر پسر تو داره میاد خونه ما خواستگاری پیش من. این جادو نیست پس چیه؟ من جادو میکنم؟ واسه اینکه پسر خودمو 2 دستی تقدیمت بکنم بفرستمش به درگاه اون جناب شیخت؟ آره که بابا و بابا بزرگش بر علیه من به تو دعا دادن؟ آره پس چرا هیچ کاری نمی کنی؟ چرا نمیخوای مانع این وصلت بشی؟ طاهره، من از طرف خودم بهشون نگفتم، واضح بهشون گفتم که من به این وصلت راضی نیستم. دیگه بیشتر از این چی کار میتونم بکنم؟ اعتقاد آدمایی مثل تو این سوء تفاهم به وجود آورده که اونا نعوذ بالله خدان. شما که همه تصمیمای زندگیتون رو دست اونا میسپارین، پس چرا امروز پیش آدم ضعیفی مثل من اومدی التماس میکنی؟ من که خودم با این قلب تیکه تیکم پسرمو میخوام، اونم فقط از خدا. این حاج خانومم همیشه غافلگیر میکنه. این خیاط بیشورم که سر وقت لباسا رو نمیدوزه. خب مشخصه چرا سر وقت لباسا رو بدوزه؟ وقتی داداش لباسا رو براش میبره و اندازه درست حسابی هم براش نمیگیره. گلی ببینم این شال به این نمیاد داره. پس یه کاری، من الان به بانو زنگ میزنم و شال ست اینو ازش میخوام. این کیه زنگ میزنه؟ حتما خیاط زنگ زده. من بهش فحش داده بودم درسته؟ الان حسابشو میرسم. الو؟ کیه؟ بیلو؟ الو؟ بیلوی بیشور تو کجایی ها؟ زندگی رو واسم جهنم کردی. کی پشت خطه؟ الو؟ چرا کسی حرف نمیزنه؟ بدین زنمو، من حرف میزنم. الو؟ بله داداش. نه اشکالی نداره. وقتی هر دو لباسو بدوزین ما هر دو رو با هم بیاریم. بله درسته. زنمو اینم از شما میترسه، همونطوری که ما ازتون میترسیم. خیاط بود. خب باشه، برو آشپزخونه. ببین اون حرفایی که دیشب به مهرنگار گفتی همون حرفا رو به حاج خانم میگی. تو از اون پسره اصلا خوشت نمیاد، شدیداً از اون متنفری. حالیت شد؟ خیلی خوش اومدی. بفرمایید حاج خانم. این رفتارتون به نظر من اصلا درست نیست. حاج خانم، شما اشتباه این بنده هاتون رو ببخشید. راستش عجله‌ای بود، نتونستیم اونجور که برازندتون هست تدارک ببینیم. احترام و اهمیت شما برای من مهمترین چیزه، ولی به خاطر اون دلیلی که اینجا اومدم اینطور نشستن مناسب نیست. مگه بهتون اطلاع داده نشد که واسه چه دلیلی میام؟ شاید شما به خاطر ازدواج گلسوم اومدین؟ آره؟
راجع به ازدواج باید کنار هم بشینیم. با اینجور نشستن چطور میتونم همچین موضوعی رو مطرح کنم؟ بله حاج خانم، ما نمیتونیم همرده شما بشینیم. که اینطور؟ پس شما اجازه ای نشستن در کنار خودتون رو میتونید بدید به من، نه؟ نه خیر حاج خانم، نه خیر. وای خدای من، چرا ما رو گناهکار میکنین؟ اینجوری نکنین. شما بفرمایید، بشینید. گلسو، میدونی من خیلی میترسم نکنه زندایی جان باهاشون بد رفتاری کنه. اصلا نمیدونم چی کار باید بکنم. اگه به دایی بگم اینم خبرچینی حساب میشه و کار درستی نیست. میخوای به بابا چی بگی؟ گلسوم، تو شاید نمیدونی مردم بدون هیچ حرف و سخنی دختراشونو میارن خونه ی حاج خانم واسه خدمت کردن. اینجوری آبرشون زیاد و خونشون پر برکت میشه. اما الان خود با برکتشون اومدن خونمون، اما زندایی جان میخواد همه چی رو به هم بزنه. اگه به من میبود من یکی که هیچی 2 تا دخترم و خدمتگزار حاج خانم میکردم واسه این دستور جناب شیخ. اما زندایی جان چرا نمیفهمه که با دادن جواب منفی ممکنه برکت از خونه بره؟ داداش هارون، مامان هیچ وقت با زبون خودش جواب منفی نمیده. اون این گناهو میندازی گردن من. شما که به خاطر من رسم و رسوم رو به هم زدین. چای رو اون دختری میاره که خواستگاریش میان. مینو، برو اونو صدا کن. بله. من میخوام از دست اون چای بخورم. حاج خانم، اگه اجازه بدید میخواستم یه عرضی داشته باشم. همه رسوما به خاطر این وصلت تموم شد. سالها بود که اینجا پیوندهامون از برکت وجود شما بزرگا گره میخورد. خواستگار هر چقدرم که خوب بود بدون رضایت جناب شیخ وصلت سر نمیگرفت. حتی روز عقدمون و ساعتش رو شما بزرگا تعیین میکردین. هر حکمی بدین به روی 2 تا چشم همیشه قبول داریم و در آینده هم قبول میکنیم. اما حاج خانم، این بار این حکم برای ما به یه امتحان خیلی سختی تبدیل شده. راستش حاج خانم، دختره ما با غریبه ها نمیتونن ازدواج بکنن. همه اینو میدونن که دخترامون فقط با فامیل ازدواج میکنن. من از این میترسم که تو این ازدواج شاید فامیلامون حتی شرکت هم نکنن. که اینطور؟ پس
فکر کنم که از طرف شما جواب منفیه، درسته؟ نه خیر حاج خانم، نه خیر. اصلا اینطور نیست. خدا نکنه. ما چطور میتونیم چنین گستاخی کنیم؟ حکم شما روی 2 چشام. اما چی کار کنیم؟ ما هم خواستمونو پیش شما آوردیم، هم آبرو و احتراممونو از شما میخوایم. اگه به ما باشه حتی نمیخوایم همسایمونم باشه، اما چی کار کنیم؟ مجبوریم. خونه خودمونه، نمیتونیم ترکش کنیم. وسیله آبرو و احترام برای هممون ذات پاک حضرت پیامبرمون صلی الله بودش. بدون شک. اینو که شما قبول دارید، نه؟ بله بدون شک. ایشون با ازدواج دخترمشون با حضرت زید ابن حارث موافقت کردن. درسته که از اعضای صحابه اش بود، اما در اصل از قبیله بردگان بود، نه؟ بله شما کاملا درست فرمودین. اما موضوع رسم و رسوم فامیل نیست حاج خانم. مامان اون پسر بی نهایت گستاخ، بی ادب، بی نماز و زن بی ایمانیه. حالا من چی بهتون بگم که چطور در مورد شما و خانوادتون حرفای مزخرف و بیهوده میزنه؟ با یه مرید شما تو اون خونه چطور رفتار میکنه؟ وقتی به عاقبت این دختر فکر میکنم مریض میشم. از خورد و خوراک و همه چی مونده تفلک. همش گریه میکنه، توبه و طلب آمرزش میکنه. و اون پسر از بچگی از اون پسر متنفره. بدش میاد وقتی اونو میبینه یا اسمشو میشنوه. قبلا که خیلی ازتون حرف میزد، اما از وقتی شنید شما میاین تو اتاق خودشو حبس کرده. من بهش گفتم که باید به دیدن خانم بیای، اما گفت مامان من نمیخوام جلوی حاج خانم برم. ایشون نگران میشن، میتونن از صورتم بخونن، میتونن غم چهرمو ببینن. فقط میخوام برام دعا کنن و هرچه صلاحمه همون بشه. اونو دوست داری نه؟ از من نمیتونی پنهون کنی. من از چشات میخونم. واسه اون بدگرد منو تأخیر کردی، ها؟ نه خیلی مامان، نتونستم تو روی حاج خانم نه بگم. نه واسه این که حرف دلت بود. اون میدونست، واسه همین واقعیتو میخواست. منم تعجب کرده بودم که اون احمق چطور تونسته به خواب شیخ بره. تو اونو رسوندی خودت. همه اون عشق رو از وجودت میکشم بیرون. این هیچ تقصیری نداره. هرچی که الان شد کار من بود زندایی جان. नजर कोई आवे ना अखियानो नजर कोई आवे ना DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.